سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین در این ویدیو میپردازیم به قسمت 24 از شاهنامه فردوسی. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 24 از شاهنامه فردوسی. بنابراین اگر 23 قسمت ابتدایی از شاهنامه فردوسی رو تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید. و اگر واقعا اهل پیگیری شاهنامه فردوسی هستید، حتما از قسمت 11 به بعد که از پادشاهی کیومرث شروع میشه رو که قطع به یقین تماشا بفرمایید که در جریان شاهنامه قرار بگیرید. قبل از اون سرآغاز شاهنامه هست. نمیگم مهم نیست، اما خیلی به اصل ماجرا میتونه ارتباط مستقیمی هم نداشته باشه. بنابراین میشه از اون بخش اگر حوصله دیدنش رو ندارید صرف نظر کنید، اما قسمت 11 به بعد فراموش نشه. و اما قسمت 24 که امروز تقدیمتون میکنم مناسب عزیزانی است که بالای 18 سال سن دارن. خاطرتون باشه تا اونجا رفتیم جلو که جمشید 700 سال پادشاهیش تمام شد و ضحاک بر تخت و سریر سلطنت ایران نشست. اما به چه ترتیب؟ جمشید 600 خورده سال سلطنتش به طول انجامید. پس از این درگیر خودبینی و خودپسندی و خودپرستی شد و ایزد فر ایزدی رو ازش گرفت. عنایت ویژه‌ای که یزدان بهش داشت رو دیگه ازش دریغ کرد و او رو به افول گذاشت. و پس از این بود که مردم از رفتار او خسته شدند و مردم خودخواسته هجوم آوردند به سرزمین تازیان. فهمیدند که بین اعراب یک پادشاهی هست به نام ضحاک که پادشاه قدرتمندی هم هست. از او درخواست کردند که بیاد و بر تخت سلطنت ایرانیان بنشینه و او هم که از خدا خواسته بلافاصله 4 نعل تاخت و اومد. و اتفاقی هم که میفته اینه که حدود 100 سال جمشید فرار کرد. پس از 600 خورده سال وقتی که فهمید ضحاک داره میاد، ضحاک گشت دنبال جمشید و پس از 100 سال پیداش کرد. تو این 100 سال هم نام پادشاه بر جمشید بود، اما خب رها کرده بود و در حال متواری شدن بود. پس از 100 سال پیداش کرد و با اره 2 نیم کرد جمشید رو و پایگاه سلطنت خودش رو ضحاک بر ایرانیان قرص و محکم‌تر کرد. دقیقاً در قسمت قبل تا اینجا رسیدیم که ابلیس در قالب یک آشپز و خالیگر خودش رو به ضحاک نشون میده. برای او غذاهای خوش‌طعم مخصوصاً علل خصوص بیشتر از گوشت حیوانات درست میکنه که او رو وحشی‌تر بکنه، در حقیقت خوی او رو گستاخ‌تر بکنه. و پس از اینکه رضایت ضحاک رو در قالب یک آشپز جلب میکنه، از اون میخواد که 2 بوسه به سرشانه او بزنه. این کار رو میکنه. 2 مار از سرشانه‌های ضحاک رویش پیدا میکنه. اول سعی میکنه قطعشون بکنه، مجدد میرویند و به این نتیجه میرسه که نه، چیکارش بکنم چیکارش نکنم. پزشکان رو میخواد و این بار ابلیس در قالب یک پزشک میاد مراجعه میکنه، بهش میگه و نه اینا رو نکن، بهشون غذا بده. از مغز 2 مرد جوان هر روز به اینها غذا بده که اینها زنده باشن. اگر قرار باشه که از بین هم برن، این گونه از بین میرن. وقتی هی قطعشون میکنی و مجددا میروین، چه کاریه؟ قطعشون نکن. و هدفش این بوده که در حقیقت هدف ظاهریش این بوده که ایران رو از ایرانیان تهی بکنه، هر روز 2 نفر رو بکشن و مغزش رو به خورد مار روی شونه ضحاک بدن. اما معنی عمیق‌تری هم در این مسئله نهفته بود که در قسمت قبل عرض کردم، اینکه شما اگر میخوای سلطنتت رو پایه‌هاش رو محکم بکنی، باید از جوانان شروع بکنی، از مردان جوان شروع بکنی به مغزشویی کردن. این معنی نهفته در این عمل کرده ضحاک هست. این کار رو میکنه و پس از چندی 2 تن انسان نیک بنیاد از پادشاهی ایرانیان، از کسانی که قبلا ذیل پادشاهی جمشید بودن، الان ضحاک رو پادشاه خودشون میبینن، به این نتیجه میرسن که نه، اینجوری 2 نفر هر روز از بین میرن. اسم این 2 نفر هم که 2 آشپز میخواستن بشن برای ضحاک، ارمایل و گرمایل بود. به این نتیجه رسیدن که ما چه باید بکنیم که هر روز 2 جوان از بین نرن و مغزشون رو به خورد سرشانه های ضحاک بدن. به این نتیجه میرسن که ما بریم آشپزی یاد بگیریم، خالیگر بشیم و خودمون رو به عنوان آشپز غالب بکنیم به دربار ضحاک. و این کار رو میکنن، میرن خورش‌های گوناگون یاد میگیرن، آشپزی یاد میگیرن و میرن در دربار ضحاک ساکن میشن. و استراتژیشون هم این بوده که خب نمیشه هیچ کاری که نکرد، نمیشه 2 نفر رو هم نکشت. من بعد
هر روز که باید 2 نفر رو بیارن بکشن و مغزش رو به خورد مارهای سرشانه ضحاک بدن، ما از این 2 نفر یکیش رو سیو میکنیم، کنار میذاریم، جونش رو نجات میدیم و مغز اون 1 نفر رو با مغز گوسفند در هم میآمیزیم و میدیم به خورد مارهای سرشانه ضحاک. اینجوری متوجه نمیشه که چی به چیه و خب پس از چندی تعداد زیادی رو میتونیم نجات بدیم و در این قسمت میپردازیم به ادامه ماجرا. خب ارمایل و گرمایل الان در دربار پادشاه ضحاک مشغولن و روز موعود فرا رسیده. 2 نفر رو آوردن که مغز سرشون رو درارن و این 2 هم طبق استراتژی که از قبل داشتن مغز سر 1 نفر رو بیرون میارن، با مغز گوسفند در هم میآمیزن و 1 نفر رو نجات میدن. حالا رو به اون 1 نفر میکنن و این مکالمات رو دارن. یکی را به جان داد زنهار و گفت، نگر تا نیاری سر اندر نهفت. نگر تا نباشی به آباد شهر، تو را از جهان کوه و دشت است بحر. نگاه میکنن این به جان زنهار دادن یعنی جان رو امان دادن و نجات دادن زندگی. نگر هم یعنی حواستو جمع بکنه. رو میکنن بهش، جون یکی از این 2 رو نجات میدن و رو میکنن بهش میگن نباید از مخفیگاهت بیای بیرون ها. نگر تا نیاری سر اندر نهفت. حواستو جمع بکن، ما داریم نجاتت میدیم، قبلا تو رو دستگیر کردن، از پناهگاه و نهانگاه خودت بیرون نیا. یعنی نباید حتی در خونه خودت دیده بشی، چون سر خونه کاشانت بر نگردی دوباره پیدات میکنن. نگر تا نباشی به آباد شهر هم به این اشاره میکنه که دیگه نباید اصلا در شهر دیده بشی، جایی که ممکنه عوامل حکومت ضحاک پیدات بکنن نباید باشی. نصیب تو از زندگی من بعد کوه و دشته، بزن برو در کوه و دشت و صحرا زندگی کن که فعلا به قول امروزی تابلو نشی. به جای سرش زان سر بی‌بها، خورش ساختند از پی اژدها. از این گونه هر ماهیان 30 جوان، از ایشان همی یافتندی روان. چو گرد آمدندی از ایشان 200، بر آن سان که نشناختندی که کیست. ادامهش رو در ابیات بعدی، چون اینجا 5 بیت رو بیشتر نمیتونم نشون بدم، عرض میکنم خدمتتون. به جای سر این جوان، از مغز سر بیارزش گوسفند برای اژدها غذا درست کردن. به جای سرش زان سر بی‌بها، خورش ساختند از پی اژدها. زان سر بی‌بها سر گوسفند هست. و خب به این ترتیب هر ماه 30 جوان رو نجات دادن. یعنی به یاری ارمایل و گرمایل هر ماه در هر روز باید 2 مغز سر به خورد 2 مار سر شانه ضحاک میدادن. اینجوری هر روز 1 نفر رو نجات میدادن، میشد ماهی 30 نفر. چو گرد آمدندی از ایشان 200، بر آن سان که نشناختندی که کیست. میگه وقتی تعداد این مردان جوانی که جون به در بردن به 200 نفر رسید، به شکلی که هیچ کس اونها رو نمیشناخت، چون تا الان به همه گفته بودن برید تو کوه و دشت، نه خونتون پیداتون بشه نه توی شهر، در بیت 36 به بعد. خورشگر به دیشان بزی چند و میش، سپردی و صحرا نهادیش پیش. این خورشگر، این ارمایل و گرمایل، به اینها چند تا بز و میش داد و گفت برید در دشت و صحرا ساکن بشید. همین 200 نفری که زنده مونده بودن و احتمالاً 200 که جمع می‌شدن میفرستادشون به دشت و صحرا و میگفت همونجا یک اجتماعی رو تشکیل بدید، دامداری بکنید، بتونید به زندگیتون ادامه بدید. با این وضعیت به شهر که نمیتونید برگردید، مثلا مردید ما کشتیمتون. و خب فردوسی از این یک نتیجه بسیار جذاب میگیره. میگه کنون کرد از آن تخمه دارد نژاد، که آباد ناید به دل برش یاد. کرد از اقوام ایرانی هستند، در ایران غربی، در ترکیه، در عراق و در سوریه ساکن هستند. نژاد هم اینجا به معنای اصل، نسب، تبار و تیره هست، ریشه هست. تخمه هم که همون اصل، تیره و تبار هست. میگه اکنون اصل و نسب قوم کرد که معمولاً علاقه به زندگی در شهر ندارند، از اون نسل میاد، به این حادثه برمیگرده. کردهای کنونی هم خیلی تعلق خاطری به شهر ندارند و به کوهستان و زندگی در کوهستان خو گرفتن. میگه تیره و اصل و نسب اینها از همون افرادی است که ارمایل و گرمایل نجاتشون داد و گفت برید در دشت و دمن و کوه و صحرا ساکن بشید. پس آیین ضحاک وارون خوی، چنان بود که چون می بودی آرزوی. ز مردان جنگی یکی خواستی، به گشنی که با دیو برخاستی. کجا نامور دختری خوب روی، به پرده درون بود بی گفتگوی. دیگه بقیهش میره قسمت بعد. ببینید این بخشی است که عرض کردم خیلی مناسب عزیزانی که زیر 18 سال هستند نیست. چند شکل اینها رو معنی کردن
مخصوصا بیت 39 که نوشته به کشتی که با دیو برخاستی، این کشتی نیست، گشنی هست. در نسخه بیروت من به این مسئله برخوردم که لغت صحیح گشنی هست، یعنی آمیزش جنسی، که حالا عرض میکنم خدمتتون. چون اگر صرفاً کشتی باشه معانی ابیات بعدی براتون منطقی نیست. وارون خوی یعنی کسی که زشت خوی هست، بدمنش هست، بد صفت هست. پس آیین ضحاک وارون خوی چنان بود که چون می بودی شارزوی. آرزوی اینجا هوس و شهوته. میگه شیوه رفتار جنسی ضحاک و این وارون خویش، خوی جنسیش رو میگه. به نحوی بود که وقتی شهوت برش غلبه میکرد و نیاز جنسی پیدا میکرد، ز مردان جنگی یکی خواستی به گشنی که با دیو برخاستی. گشنی عرض کردم یعنی آمیزش جنسی. میگه وقتی اینطوری میشد، وقتی شهوت بهش غلبه میکرد، از مردان جنگاور سپاهش یک نفر رو درخواست میکرد و جنگاور در حدی تنومند که اگه با دیو اینها کشتی میگرفتند و گلاویز میشدن شکستش میدادن. او رو برای گشنی درخواست میکرد یکی از این مردهای جنگاور سپاهش رو که بیاد برای آمیزش جنسی به او خدمت بکنه. و تا اینجا خب کمی عجیب به نظر میرسه، اما از این نقطه به بعد عجیبتر هم میشه. کجا نامور دختری خوب روی به پرده درون بود بی گفتگوی. یعنی اگر شیوه رفتار جنسیش این بود، یک نفر رو از ارتشیانش صدا میکرد، یک مرد تنومندی رو و که بهش خدمت بکنه، و این بی گفتگو یعنی بدون بحث و سخن. و اگر در اندرونی یک دختر خوب روی هم بود در خانه، بدون هیچ چون و چرایی او رو هم مجبور میکرد که در این رابطه جنسی 3 نفره اون وقت شراکت بکنه. پرستنده کردیش بر پیش خیش، نه رسم کیان بود نه آیین کیش. میگه این دختر رو هم پرستنده میکرد، یعنی اون رو هم در خدمت میگرفت و وادارش میکرد هم با او بیامیزه، هم با اون مرد تنومندی که از سپاهیانش جدا کرده بود برای گشنی. و این نه رسم و راه دین بود و نه آیین پادشاهی. اگر این گونه معنیش نکنیم و کشتی ببینیم اون کلمه رو که عرض کردم دقیقش گشنی هست، 2 بیت بعدی بلافاصله پس از اینکه یک دختر خوب روی رو هم دعوت میکرد که بیاد به اندرونیش، این بی‌معنی میشد. خب با یه نفر کشتی میگرفت بعد بره با یه دختر آمیزش بکنه، منطقی نیست. با هوشمندی تمام گشنی رو انتخاب کرده و تحقیقاتی هم که انجام شده روی این بخش از رفتار جنسی ضحاک صحه میذاره بر این که این بیت با لفظ گشنی دقیق تر هستن. بنابراین رسم و رسوم آیین جنسیش و هوس جنسیش هم همین گونه بود. یک نفر رو از ارتشیانش میخواست و بعد درخواست میکرد که با یک دختر خوبروی 3 نفری آمیزش بکنن، که در نوع خودش عجیبه. به همین شکل پادشاهی ضحاک مدت‌ها ادامه پیدا میکنه تا زمانی که 40 سال از پادشاهیش مونده بود یهو خواب عجیب میبینه. چو از روزگارش 40 سال ماند، نگر تا به سربرش یزدان چه راند. این روزگار مجازاً زمانه و دوره پادشاهیش هست. میگه ببین وقتی مدت 40 سال از پادشاهی ضحاک هنوز باقی مونده بود، ایزد براش چی مقدر کرد، چه تقدیری براش رقم زد. در ایوان شاهی شبی دیریاز، به خواب اندرون بود با ارنواز. ارنواز و شهرناز رو که در قسمت قبلی گفتم از کاخ جمشید بیرون کشیده بود. جمشید که فرار کرد رفت به کاخ جمشید نفوذ کرد و ارنواز و شهرناز رو بیرون کشید. میگه ضحاک در شبی که اتفاقا شب درازی هم بود در کاخ شاهی خودش خوابیده بود با ارنواز که چنان دید که از کاخ شاهنشهان 3 جنگی پدید آمدی ناگهان. شاهنشهان مخفف شاهان یا جمع شاهنشه هست، یعنی سرآمد شاهان، شاه شاهان، خودش رو شاه شاهان میدونست. در خواب دید که از سرای این کاخ شاهنشاه، یعنی کاخ خود ضحاک، ناگهان 3 مرد جنگاور یهو پدیدار شدند. 3 جنگی پدید آمدی ناگهان. 2 مهتر یکی کهتر اندر میان، به بالای سروان و فر کیان. مهتر اینجا صفت تفضیلی هست، یعنی بزرگتر، البته به سن و سال.
و کهتر هم یعنی کوچیکتر و خردتر، باز هم به سن و سال. میگه 2 تن که سن و سال بزرگتری داشتن و بزرگتر بودن و 1 نفر کوچیکتر در میان این 2 بود که قد و قامتش به اندازه درخت سرو بلند بود و از فر و شکوه پادشاهان برخوردار بود. یه همچین چیزی دید. 2 نفر اومدن سن و سالشون بیشتر بود، 1 نفر که جوانتر بود، قد و بالای رشیدی هم داشت و فر شاهی داشت. در بیت 46 کمر بستن و رفتن شاهوار، به چنگ اندرون گرزه گاوسار. شاهوار یعنی مانند شاه، شاهانه. هر کاری که خوب و عالی انجام بشه، پرفکت، ممتاز و بی‌نقص باشه، بهش میگن شاهوار. گرز هم که گرز هست، عمود آهنین، در پهلوی ساسانی بهش هم وزر میگفتن هم ورز، برای اینکه بدونید. گاوسار هم همون مرکب گاوسر هست و به معنی اینه که هر چیزی که سرش شکل گاو باشه بهش میگن گاوسار. گرزه گاوسار میشه نام گرز فریدون که حالا فریدون رو جلوتر عرض میکنم خدمتتون که کی بود و در شاهنامه چه نقشی داشت. فریدون در انتها ضحاک رو به بند میکشه. گاو از جانوران اهورایی است و بنابراین اگر یک جنگ افزاری، یک گرزی سرش نماد گاو باشه، این نشان مایه خجستگی و تبرک این جنگ افزار میشه. یعنی این 3 تا که می اومدن، این گرز گاوساری که در دست داشتن یک جنگ افزار متبرکی داشتن. داره میگه کمر بستن و رفتن شاهوار. اینا که اومده بودن عزم و اراده و مدل راه رفتنشون خیلی شاهانه بود و مرد جوانتر یک گرزی گاو چهره به دست داشت، یک گرزه گاوسار در دست داشت که این مرد جوانتر همون فریدون هست که او در خواب دیده. دمان پیش ضحاک رفتی به جنگ، زدی بر سرش گرزه گاورنگ. دمان یعنی خروشان، شتابان، تند و تیز، حمله برنده. گاورنگ هم که یعنی گاو پیکر، مانند گاو، همون گاو سر. یه مرد جوان، بین این دوتا مرد مسن‌تر بودن. یه مرد جوان که مرد جوان گرزه گاو سر رو در دست داشت. مرد جوان برای نبرد تند و تیز و خروشان به سوی ضحاک یورش برد و این گرز گاوسر رو بر سر ضحاک کوبید. یکایک همین گرد کهتر به سال، ز سر تا به پایش کشیدی دوال. دوال کشیدن یعنی تناپیچ کردن. دوال عملا ریسمان چرمی هست. تناپیچش کرده بود ضحاک، چون همون وقت این پهلوان کم سن و سال سراپای ضحاک رو که با گرز به سر ضحاک کوبیده بود رو با بند چرمی بسته بندیش کرد قشنگ. بدان زه ببستی 2 دستش چو سنگ، نهادی به گردنش بر پالهنگ. پالهنگ یک کمندی است، یک بندی است، یک ریسمانی است که از یک سمت میبندنش به لگام اسب و از اون سمت میبندنش به چیزی که میخوان با اسب بکشنش، که خب معمولا اسیر یا مجرم رو این شکلی میبستنش به اسب، دنبال خودشون میکشیدن. یک یوغی عملا بر سر این اسرا مینداختن که این شکلی بکشن ببرنش. کماکان حواسمون باشه که ضحاک داره خواب میبینه. بدان زه ببستی 2 دستش چو سنگ، با اون بند چرمین که کل بدنش رو بسته بود، دستانش رو هم مثل سنگ سفت و سخت بست و یک یوغ هم انداخت گردنش، یعنی تناپیچش کرد و این یوغ رو هم به گردنش انداخت، یک سمتش رو هم به اسب وصل کرد. همی تاختی تا دماوند کوه، کشان و دوان از پس اندر گروه. تاختن هم که یعنی به شدت دووندن و تاخت و تاز کردن. میگه در حالی که او رو پشت سر گروه بسته بود به اسب، تاخت رفت تا کوه دماوند. بپیچید ضحاک بیدادگر، بدریدش از هول گفتی جگر. این پیچیدن یعنی از درد و رنج به خود پیچیدن. میشه بیتاب شدن و بی آرام و قرار شدن هم معنیش کرد، چون در خواب به این روز افتاده. جگر دریدن هم این زهره ترک شدن که نوعی از ترس بسیار هست. میگه این ضحاک ستمگر در خواب از درد و رنج همینجوری پیچ و تاب میخورد و گویی از شدت ترس داشت زهره ترک میشد از این اتفاق. یکی بانگ برزد به خواب اندرون، که لرزان شدن خانه 100 ستون. همینجوری که در خواب بود یه چنان فریادی کشید که اون کاخ مستحکمی که درش ساکن بود که بر صدها ستون استوار بود شروع کرد به لرزیدن، همچین فریادی کشید. بجستند خورشید رویان ز جای، از آن قلقل نامور کد خدای.
خورشید رویان اینجا منظورش زیبا رویانه، منظور شهرناز و ارنواز هست که عرض کردم از کاخ جمشید بیرون کشیده بود، بهشون هم جادوگری و در حقیقت افسون کردن یاد داده بود، بعد بارشون آورده بود. یعنی قلقل هم که نه قلقله، فریاد، سر و صدا، نعره. نامور هم اینجا منظورش دلیل و گردنکش هست. میگه چنان فریادی کشید که این زیبارویان شهرناز و ارنواز از ترس این فریاد از خواب بلند شدند. چنین گفت ضحاک را ارنواز که شاها چه بودت نگویی به راز، که خفته به آرام در خانه خویش بدینسان بترسیدی از جان خویش. ارنواز یه لحظه ضحاک رو میکنه بهش و میگه شاه به ما سرپوشیده حداقل بگو این چی پیش اومد برات که شاها چه بودت نگویی به راز. حداقل اگه رازه که هیچی یه سربسته به ما بگو، اگه نه پنهونش نکن، بگو ببینیم چیه، چی شد که خفته به آرام در خانه خویش بدین سان بترسیدی از جان خویش. خان همون خانه هست، پهلوی ساسانی بهش میگفتن خان در زمان پهلوی ساسانی و پس از این تبدیل شد به خانه. میگه در حالی که تو خونه خودت در امان خوابیدی، ارنواز داره به ضحاک میگه چی شده که این چنین از مرگ به هراس افتادی، برای جونت بیمناک شدی، همچین فریادی کشیدی. در بیت 56 ادامه میده ارنواز زمین 7 کشور به فرمان تو راست، دد و دیو و مردم نگهبان تو راست. از چی ترسیدی یهو؟ زمین 7 اقلیمش در اختیار توه، تحت سلطه و فرمان توه. دد و دیو و مردم نگهبان تو راست، جانوران وحشی و دیوان و آدمیان هم همه نگهبان و پاسدار جان تو هستن. چرا یهو اینقدر ترسیدی و فریاد میکشی؟ چه خبر شده؟ و ضحاک پاسخ میده به خورشید رویان سپهدار گفت، که چونین شگفتی نشاید نهفت. اگر از من این داستان بشنوید، شود تان دل از جان من ناامید. شاه رو میکنه به شهرناز و ارنواز، میگه که درست نیست من چون این خواب شگفت آوری رو پنهان کنم، که چون این شگفتی نشاید نهفت. اگر این حکایت رو از من بشنوید، خوابی که من دیدم، از زندگی و زنده موندن من ناامید میشید. به شاه گرانمایه گفت ارنواز، که بر ما بباید گشادند راز. ارنواز بعد از شنیدن این گفته های ضحاک یه نگاهی به پادشاه کرد، به ضحاک کرد و گفت باید این راز تو برای ما آشکار بکنی، نمیشه ما نگی. توانیم کردن مگر چاره‌ای، که بیچاره‌ای نیست پتیاره‌ای. پتیاره با اون معنی که ما امروز میشناسیم استفاده نمی‌شده. پتیاره یعنی بلا، آسیب و گزند، حادثه، سختی، بدبختی. ارنواز رو کرد به ضحاک، گفتش به ما بگو این راز تو چی دیدی، اب نداره فکر بکن ما ناامید میشیم، حالا به ما بگو اگه میتونیم چاره‌ای بکنیم. توانیم کردن مگر چاره‌ای، بتونیم شاید یه چاره‌ای بیاندیشیم. چرا که بیچاره‌ای نیست پتیاره‌ای. پتیاره یعنی حادثه دیگه، سختی، بدبختی. میگه عیبی نداره هر چی باشه چاره‌ای ازش پیدا میکنیم، چرا که هیچ سختی و بدبختی بالاخره بی درمان نیست. که بیچاره نیست یعنی بدون چاره نیست پتیاره‌ای، هیچ بدبختی و دردسری. سپهبد گشاد آن نهان از نهفت، همه خواب یک یک بدیشان بگفت. ضحاک دیگه آشکار کرد رازش رو و خوابش رو یک به یک با جزئیات خوابش رو برای این خوبرویان، برای شهرناز و ارنواز تعریف کرد. چون این گفت با نامور خوبروی، که مگذار تن را ره چاره جوی. ارنواز زیباروی به ضحاک به پادشاه رو کرد، گفت که مگذار تن را، این جون ارزشمنده، هیچی عزیزتر از جون نیست، این جونت رو خار و بی اهمیت مپندار، ره چاره جوی، در پی راه چاره باش برای این مسئله. نگین زمانه سر تخت توست، جهان روشن از نام ور بخت توست. یعنی این سر تخت مجازاً پادشاهی و سلطنت دیگه، نام ور بخت هم یعنی بخت پرآوازه. میگه پادشاهی تو مثل یک نگین میمونه بر انگشتری گیتی و روزگار، و از بخت بلند آوازته که جهان روشنایی گرفته. مثلا پادشاهی تو مایه زیبندگی و شکوه روزگاره. خاطرتون نره اگه ارنواز داره این گونه با در حقیقت ضحاک صحبت میکنه، شهرناز و ارنواز رو که از کاخ جمشید کشید بیرون، با خوی بد خودش پرورش داد و بزرگ کرد. یعنی دیگه الان همرای و همخرد ضحاک شدن، ندارن به اون مشاوره میدن. تو داری جهان زیر انگشتری، دد و مردم و دیو و مرغ و پری.
زیر انگشتری داشتن هم کنایه از تسلط داشتن و تحت انقیاد داشتنه، در اختیار داشتنه. میگه جهان از جونوران درنده گرفته تا آدمیان و مرغ و پری و دیو و پرنده و پریان همه در فرمان و اختیار توست. ز هر کشوری گرد کن مهتران، ز اخترشناسان و افسونگران. ارنواز داره بهش میگه. گرد کردن یعنی جمع کردن، فراهم آوردن، فراخوندن. ارنواز داره بهش میگه همه تحت اختیار و تسلط تو هن، چرا ترسیدی؟ جونت رو راحت زمین نذار، چاره پیدا کن. ز هر کشوری گرد کن مهتران، از هر کشوری بزرگان و ستاره شناسان و پیشگویان رو فرا بخون. ز اخترشناسان و افسونگران. در بیت 66 ادامه میده سخن سر به سر موبدان را بگوی، پژوهش کن و راستی بازجوی. موبد اینجا به معنای ستاره شناس هست، عالم به دانش نجوم و ستاره شناسی. راستی هم یعنی حقیقت و واقعیت. میگه همه اینا رو جمع کن، افسونگران، پیشگویان و موبدان و ستاره شناسان و اخترشناسان و همه رو جمع بکن و این حکایت خوابت رو به تمامی این ستاره شناسان بگو و از اونها پرسجو کن. کنه واقعیت و اصل این ماجرا رو ازشون جویاشو ببین، ماجرا از چه قراره، چی قراره به سرت بیاد. نگه کن که هوش تو بر دست کیست، ز مردم شمار ارز دیو و پریست. هوش اینجا به معنای مرگ هست. میگه اینا رو خبر کن، رازتو برای اینا بگو، اینا برای تو واقعیت رو آشکار بکنن که هوش تو دست کیه، که مرگ تو قراره به دست کی رقم بخوره. بگرد اینو پیدا کن. و اینکه آیا این کسی که قراره مرگ تو رو رقم بزنه از شمار آدمیانه یا از نوع دیو و پریه؟ ز مردم شمار ارز دیو و پریست، کدومه؟ چو دانسته شد چاره سازان زمان، به خیره مترس از بد بدگمان. به خیره یعنی بی سبب، بیهوده، بی دلیل، همینجوری خودمنشانه. بدگمان هم یعنی دشمن و بدخواه. بد بدگمان یعنی چیزی که دشمن و بدخواهت برات میخواد. چو دانسته شد چاره سازان زمان، وقتی فهمیدی کی میخواد تو رو بکشه، آیا از آدمیانه یا از دیوان یا پریانه، هنگامی که این بر تو آشکار شد، این اخترشناسان و موبدان بر تو آشکار کردن، راه چاره‌اش رو پیدا کن و بی خود بی جهت از آسیب و آزار دشمن به هراس نیفت. الکی نترس، به خیره مترس از بد بدگمان. شه پرمنش را خوش آمد سخن، که آن ماه پروین رخ افکند بن. پروین رخ یعنی زیباروی، بن افکندن سخن هم که این طرح کردن یک مسئله. میگه شه پرمنش را خوش آمد سخن. چه سخنی؟ چه صحبتی؟ اون صحبتی که پروین رخ براش بن افکنده. یعنی گفته ارنواز ماهروی زیباروی مورد پسند ضحاک قرار گرفت و رفت که اجراش بکنه. جهان از شب تیره چون پر زاغ، همانگه سر از کوه برزد چراغ. میگه جهان که از تاریکی شب بالاخره نصف شب از خواب پریده بود دیگه، مثل پر کلاغ شده بود که ضحاک و شهرناز و ارنواز نشسته بودن داشتن با هم صحبت میکردن. درست همون لحظه خورشید از پشت کوه طلوع کرد. جهان از شب تیره چون پر زاغ، همانگه سر از کوه برزد چراغ. در بیت 71 ادامه میده تو گفتی که بر کشور لاجورد، بگسترد خورشید یاقوت زرد. کشور لاجورد یعنی کشور شب، سرزمین شب، قلمرو شب. میگه صبح انقدر روشن بود که تو میپنداشتی انگار خورشید این یاقوت زرد رنگ پادشاهی خورشید رو بر سر سرزمین کبود رنگ شب در حقیقت فرمان روا کرده. چقدر تعبیر جذابی است، چه تصویرسازی زیبایی میکنه فردوسی. سپهبد هر آنجا که بود موبدی، سخندان و بیدار دل بخردی. ز کشور به نزدیک خویش آورید، بگفتان جگر خسته خوابی که دید. میگه صبح که شد ضحاک از هر جایی، هر ستاره شناس خردمند و دلاگاه دانایی رو که میشناخت، سخندان و بیدار دل بخردی، ز هر کشور به نزدیک خویش آورید. از هر جایی که بود از سرزمین هاشون فراخون. پادشاه 7 اقلیم بود دیگه. صبح که شد بیدار شد، هر کی رو از هر جا میشناخت سپرد خبر کردن بردارن بیارن. از سرزمین هاشون اینها رو فراخون و اونگاه اون خواب جگرخسته‌ای که دید رو براشون تعریف کرد. جگرخسته اینجا منظور ترسناک است. خواب رو بازگو کرد براشون ببینه چه خاکی باید تو سرش بریزه. نهانی سخن کردشان خواستار، ز نیک و بد گردش روزگار. از اونها درباره تعویل خوابش و از نیک و بد بازی سرنوشت پرسید.
نهانی اینجا یعنی پنهانی و محرمانه. نهانی سخن یا نهانی سخن یعنی این سر نهفته در خواب. تعبیل خوابش رو خواست. نهانی سخن کردشان خواستار. تعبیل خوابش رو خواست ازشون. ز نیک و بد گردش روزگار. ببینیم این روزگار چه تقدیری برای ما رقم زده. که بر من زمانه کی آید به سر، کرا باشد این تاج و تخت و کمر. کمربند مثل کلاه و تاج از لوازم سلطنت و نشان بزرگی و مقام به شمار می رفته. در اوستا کمرا هم بهش می گفتن. در وندیداد در ردیف سلاح نام برده شده بود. بگذاریم. پرسید از اینا که این دوره پادشاهی من کی قراره به پایان برسه و این پادشاهی به کی قراره برسه؟ کی قراره منو بکشه بشینه جای من؟ بگید من برم پدرشو در بیارم. در بیت 76 به بعد اون خوی گستاخش رو نشون هم میده. اینا رو از همه 7 اقلیم جمع کرده بیارن کمکش بکنن که ببینن این چشه، چی قراره به سرش بیاد، تهدیدشون میکنه. گر این راز با من بباید گشاد، و گر سر به خاری بباید نهاد. گر اینجا یعنی یا، مخفف اگر هست. میگه یا باید این راز رو برای من آشکار بکنید، گر این راز با من بباید گشاد و گر سر به خاری بباید نهاد. یا به من میگید چیه ماجرا، یا بعد از این من میدونم و شما به زاری و خاری باید سر خودتون رو به باد بدید، میکشمتون. لب موبدان خشک و رخساره تر، زبان پر ز گفتار با یکدیگر. اینا بدبختا ترسیدن، ستاره شناسا ترسیدن، سرگرم گفتگو با همدیگه شدن، در حالی که لبشون از ترس خشک شده بود، چهرهشون هم خیس عرق شده بود. که گر بودنی بازگوییم راست، به جان است پیکار و جان بی‌بهاست. وگر نشنود بودنی ها درست، بباید همیدون ز جان دست شست. دقیقاً ما باید الان چه خاکی تو سرمون بریزیم. با هم که گفتگو میکردن گفتن اگه سرنوشت ضحاک رو به درستی بهش بگیم که خب این دقیقاً مثل اینه که ما داریم با جون خودمون بازی بکنیم، خودکشی بکنیم و جان هم سخت گرانبهاست، بی خود داریم از دست میدیمش. که گر بودنی بازگوییم راست، اگه راستشو بهش بگیم به جان است پیکار، داریم با جان خودمون جنگ میکنیم و ستیز میکنیم و جان بی‌بهاست، جان ارزشمنده. راستشو بگیم که هیچ، فکر میکنه ما میخوایم هول و بلا به جونش بندازیم، بگیم یکی میخواد بیاد تو رو بکشه که ما رو میکشه. وگر نشنود بودنی ها درست، اگه چیزی که ما داریم بهش میگیم به گوش اون درست و واقعیت به نظر نیاد و عملا حرف ما رو نپذیره، یعنی اگه چیز دیگه ای بهش بگیم و برای او قابل پذیرش نباشه، بباید همیدون ز جان دست شست. دیگه همین الان باید ترک جونمون رو بگیم. یعنی چه باور ما راستشو بگیم میکشدمون، دروغ هم بگیم قبول نکنه که داریم راست میگیم باز میکشدمون. 3 روز اندر این کار شد روزگار، سخن کس نیارست کرد آشکار. این بنده خدا هم برای پژوهش در سرنوشت ضحاک و تعبیل خوابش که مشخص بوده براشون، برای اینکه هماهنگ کنن ببینن چی باید به ضحاک بگن چی نگن که جونشون رو از دست ندن، 3 روز وقت گذروندن، کسی هم لب به سخن باز نکرد. و خب در بیت 81 میرسه به روز 4. ضحاک میاد قاطی پاتی عصبانی. به روز 4 برآشفت شاه، بران موبدان نماینده راه. که گر زنده تان دار باید بسود، وگر بودنی ها بباید نمود. روز 4 شد و خب نماینده راه یعنی راهنمایی کننده، رهبر، راهنما. روز 4 شاه اومد بغل این ستاره شناسا که عملاً باید راهبر و هدایتگر او در باره بازی که سرنوشت و تقدیر برای او رقم زدن می بودن، اینا رو به باد خشم گرفت. گفت که گر زنده تان دار باید بسود. دار سودن یعنی لمس کردن دار. منظورشون اینه که همینجوری که زنده اید آویزونتون میکنم رو دار. وگر بودنی ها بباید نمود، یعنی یا باید مثل که من زنده همینجوری آویزونتون کنم به دار، یا اون چی که هست آنچه که رخ داده رو برای من آشکار میکنید، با من بازی نکنید. 3 روز گذشته همه موبدان سرفکنده نگون، پر از هول دل دیدگان پر ز خون. از آن نامداران بسیار هوش، یکی بود بینا دل و تیز کوش. خردمند و بیدار و زیرک به نام، کز آن موبدان او زدی پیشگام. همه موبدان سرفکنده نگون، این سرشون رخته بودن پایین، مونده بودن چیکار باید بکنن. ستاره شناسان دلشون آکنده از بیم و ترس بود، چشمشون هم که لبریز از خون بود، پر از هول دل دیدگان پر ز خون.
همجوری اشک خونین بود که از ترس داشتن میریختن. از آن نامداران بسیار هوش یکی بود بینادل و تیزگوش. تیزگوش کسیه که سر وقت به جا و به سزا دست به انجام کاری بزنه، به این میگن تیزگوش. جا و مکان و زمان هر کاری رو بدونه. از بین این نامداران و موبدان و اخترشناسان یک نفر هوشمند بود، فردی بود آگاه دل و کوشا، خردمند و بیدار و زیرک به نام، یعنی دانا و هوشیار بود. به نام زیرک هم، به زیرکی هم شهره و مشهور بود که از آن موبدان او زدی پیشگام. سرکرده ستاره شناسان هم بود. زدی پیشگام منظورش این نیست که جلوی همشون وایساده بود. پیشگام زدن یعنی سرکرده همشون بود. کارش از همه این موبدان و ستاره شناسان درست‌تر بود. این یه لحظه به هم ریخت. در بیت 86 توضیح میده راجبش. دلش تنگ برگشت و ناپاک شد، گشاده زبان پیش ضحاک شد. تنگ یعنی سخت، بسیار، به شدت. دل برگشتن هم یعنی کنایه از کلافه شدن هست. ناپاک هم یعنی بدون ترس. این آدم زیرک، این ستاره شناسی که پیشگام بود در ستاره شناسی، از همه کارش درست‌تر بود، یه لحظه هم از پرخاش و تهدید ضحاک یه لحظه به هم ریخت، اعصابش خورد شد، و هم از سکوت بقیه ستاره شناسان که چرا هیچی به این نمیگید. یه لحظه گشاده زبان شد پیش ضحاک، به خشم اومد، کلافه شد، ترس و کنار گذاشت و خیلی برنده و رسا شروع کرد به صحبت کردن، خیلی سریع. حالا چی گفت؟ بدو گفت پردخت کن سر ز باد، که جز مرگ را کس ز مادر نزاد. پردخت کن، اینجا سر ز باد پردخت کن یعنی از خودپسندی و غرور یه مقداری کوتاه بیا، بس دیگه. برگشته بهش همینو گفته که جز مرگ کس را ز مادر نزادا. حواستو جمع کن، و غرور و خودشیفتگی رو کنار بذار. آی ضحاک، هیچ کس بجز برای مرگ از مادر زایده نشده، از مادر نزایده، باز دعوا کسی رو که در انتها درگیر مرگ نشه. جهاندار پیش از تو بسیار بود، که تخت مهی را سزاوار بود. فراوان غم و شادمانی شمرد، برفت و جهان دیگری را سپرد. اتفاقا برخلاف تو پادشاهان بسیاری اومده بودن که سزاوار تخت پادشاهی بودن و فراوان غم و شادمانی شمردن. غم و شادمانی های بسیاری رو پشت سر گذاشتن. حکایت جمشید و دیگر پادشاهانی است که بالاخره اومدن هر کدوم خدمتی رو انجام دادن و گذاشتن تخت پادشاهی رو و به مرگ دچار شدن. رفتن و گیتی رو به دیگری واگذار کردن. حالا اونا که چیزی سرشون میشد خدمتی ارائه کرده بودن. تو ضحاک که از لحظه‌ای که نشستی روی تخت پادشاهی نیکی و نیکمردی خار شده و جادوگری ارزشمند شده، که اگر باره آهنینی به پای، سپهرت بساید نمانی به جای. باره یعنی قلعه، حصار، دژ. به پای هم یعنی از لحاظ توانایی و قدرت مقابله. میگه اگر از نظر تاب و توانایی و قدرت و توان مقابله یک دژ آهنین هم داشته باشی، اگر دژ آهنین استوار و سر بر آسمان افراشته هم داشته باشی، بازم گردش زمانه تو را بساید، تو را فرسوده میکنه و تو خواهی مرد. چه فکر میکنی الان حالا ما رو تهدید بکنی ما این راز رو به تو بگیم تو میتونی جلوشو بگیری؟ در بیت 91 به بعد ادامه میده کسی را بود زین سپس تخت تو، به خاک اندر آرد سر بخت تو. کجا نام او آفریدون بود، زمین را سپهری همایون بود. زین سپس یعنی از این به بعد. چشم میدوزه به چشم ضحاک بدون ترس. بهش میگه میدونی آخر کار پادشاهی تو میرسه دست کس دیگه ای، و اون کسی که پادشاهی رو از تو میگیره تو رو نگون بخت میکنه، بدبختت میکنه، خار و ذلیلت میکنه و بی نصیبت خواهد کرد. هم بر تخت تو چیره میشه هم بر بخت تو. کجا نام او آفریدون بود، زمین را سپهری همایون بود. یه کسی که میرسه به تخت پادشاهی تو اسمش فریدونه و برای زمین مثل یک آسمان خجسته خواهد بود که باران عدالت فرو بباره، حداقل سرسبزی و آبادانی به بار بیاره، نه کاری که تو داری میکنی. این آفریدون هم در اوستا ثریتاون بیان شده، در پهلوی ساسانی فریدون بیان شده، و خب در نظر داشته باشید در اوستا این ثری به معنای سه خواهد بود، سوم، که در سانسکریت بهش تریتا هم گفته میشه، و عدد 3 هم در انگلیسی
از همینجا اومده 3. پس ارزم رو تکمیل بکنم. در اوستا بهش میگفتن ترایتاونه و این عدد 3 و این 3 اشاره میکنه به همون 3 نفری که ضحاک در خواب دیده. بنابراین فریدون بی دلیل انتخاب نشده. هنوز آن سپهبد ز مادر نزاد، نیامد گه ترسش و سرد باد. میگه هنوز اون سپهدار، اون فریدونی که من دارم برای تو خوابتو تعبیر میکنم از مادر زاییده نشده، هنوز به دنیا نیومده. بنابراین هنوز زمان ترس و هراس و شکوه و شکایت تو فرا نرسیده. هنوز زوده که بخوای بیقرار بشی، صبر کن سر وقتش. چو او زاید از مادر پرهنر، به سان درختی شود بارور. پرهنر یعنی دارای دانش و فضیلت و کمالات و هنر. هنگامی که میگه او از مادر توانا و پرفضیلت و هنرمندش متولد بشه، فریدون مثل یک درخت برومند خواهد شد، رشد خواهد کرد. به مردی رسد برکشد گردگاه، کمر جوید و تاج و تخت و کلاه. صبر کنین به دنیا بیاد، بلا فاصله گردگاه برمیکشه. گردگاه یعنی قد و قامت. یک عضویست این گرده یک عضویست میان دوشانه زیر گردن و این کشیده شدنش و ارتفاع گرفتنش نسبت به زمین کنایه از بلند شدن قد و قامت. این گردگاه برکشیدن یعنی قد بلند کردن، قد برافراختن. تاج و تخت و کمر و کلاه هم که لوازم سلطنت و پادشاهی است دیگه، مجازاً پادشاهی و فرمانروایی. میگه این بزرگ میشه، قدش بلند میشه، برومند میشه و خواهان پادشاهی و فرمانروایی خواهد شد. شما صبور باش. به بالا شود چون یکی سرو برز، به گردن برآرد ز پولاد گرز. پولاد که امروز میگیم فولاد، معربش فولاده، پارسیش پولاده، چون اعراب پ نداشتن جاش ف گذاشتن و نشون به اون نشون که در پهلوی ساسانی بهش میگفتن پولاود. بنابراین پولاد درست است. سرو برز، برز یعنی برافراشته و بلند. میگه این به دنیا که بیاد و رشد کنه مانند یک سروی برافراشته میشه و قد میکشه و این گرز پولادین رو با توانایی و چیره دستی میاره بالا و زند بر سرت گرزه گاو سر، ببندد تو آرد ز ایوان به در. این گرز گاو صورت رو که خوابش رو دیده بودی که مال فریدونه، به سرت میکوبه و تو رو که درمونده شدی اسیر میکنه و از ایوانت بیرون میکشه، از کاخت میکشه بیرون، از عمارتت میکشه بیرون. ضحاک هم که مثل بید در حال لرزیدنه، براش ایجاد سوال شده که خب چرا با من این کارو میکنه. بدو گفت ضحاک ناپاک دین، چرا بنددم از منش چیست کین. کین به معنای دشمنی هست. میگه ضحاک بددین بدبنیاد به این اخترشناس و ستاره شناس و پیشگوی باهوش و زیرک گفت چرا منو اسیر میکنه؟ مشکلش با من چیه که با گرز میاد میزنه تو سر من؟ چه خصومتی با من داره که منو قراره ببنده و ببره تا دماوند اسیرم بکنه؟ دلاور بدو گفت اگر بخردی، کسی بی بهانه نسازد بدی. دلاور اینجا منظور همون اخترشناس زیرکه. رو کرد به ضحاک گفت اگه خردمند باشی، اگه عقل تو کلت باشه، میدونی که هیچ کس بی سبب نسبت به کسی بدی روا نمیداره. هیچ کس بی سبب کسی رو آزار نمیده و بهش آسیب نمیزنه، باعث زیان و آسیب کسی نمیشه. بنابراین حتما یه دلیلی داره که اینجوری کینه از تو به دل میگیره و میاد با گرز گاوسر میزنه سرت رو خورد میکنه، بعدم به بند میکشدت میبردت در دماوند اسیرت میکنه. براید به دست تو هوش پدرش، از آن درد گردد پر از کینه سرش. میگه پدر به دستش کشته میشه، هنوز که به دنیا نیومده، تو هم نمیدونی کیه، ولی قراره در گیر و دار پدرش به دست تو کشته بشه و از اون درد همه وجودش به فکر و کینه و انتقام از تو قراره منجر بشه و تمام وجودش رو کینه و انتقام جویی فرا میگیره و میاد سراغت. برای اینکه اون بخش رو هم از دست ندید، در قسمت بعدی یعنی قسمت 25 حتما کانال رو سابسکرایب بکنید اگر سابسکرایب نکردید و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید لینک پیپل در اختیار شما هست، میتونید همیاریتون رو به دست ما برسونید، بسیار به ما کمک میکنه. ویدیوی بعدی هم که بهتون بعد از این پیشنهاد میکنم رو از دست ندید. به سلامت.